درود بر شما آقای نصیر شیرخانی، کارشناس امور نفتی در لندن. درود بر شما آقای فرودی. آقای شیرخانی، بلومبرگ یکی دو روز پیش یک گزارشی داشت در رابطه با صحبت‌هایی که آقای بیژن نامدار زنگنه کرده، اینکه وزیر نفت جمهوری اسلامی به دیگر اعضای اوپک توصیه کرده که تولید کلی اوپک رو پایین بیارن تا قیمت‌ها به سطح بین 70 تا 80 دلار برای هر بشکه برسه. امروز که قیمت‌ها رو چک می‌کردم آقای شیرخانی، قیمت نفت حدود 45 تا 48 دلاره. آیا واقعا این خواسته ی آقای بیژن نامدار زنگنه عملی هستش؟ نکن، خواست داره آقای زنگنه به نظر من کاربردی نخواهد داشت، چون که سیاست اوپک همیشه عربستان تعیین میکنه، یعنی روند آینده قیمت ها در دست عربستان سعودی هستش و امارات و کویت، نه در دست ایران. الان که می‌بینیم که روابط ایران با عربستان تیره شده و من مطمئنم که عربستان هرگز به سخنهای آقای زنگنه گوش نخواهد داد و اقدامی برای پایین آوردن سطح تولیدش نخواهد کرد. گذشته از این، در حدود یک سال گذشته که قیمت نفت شروع کرده به پایین اومدن و ضعیف شدن، سیاست عربستان بر این بوده که تا اونجایی که میتونه تولید خودش رو حفظ بکنه که بتونه رقبایی رو که رقیباش رو که در واقع در سالهای گذشته، سالهای اخیر تونستن یک مقداری از سهمیه بازار نفت رو در دست خودشون بگیرن و تولیدشون رو بالا ببرن، اینا رو از میدون خارج بکنه و اوپک این قدرت رو داره که بتونه این رقیباش رو که من دارم اشاره میکنم به جایی که هزینه تولید زیاده مثل آمریکا، اینا رو با بالا نگه داشتن تولید و پایین نگه داشتن قیمت ها اینا رو به تدریج از بین ببره و سلطه خودش رو دوباره بر بازار نفت به صورت جدی چیز کنه، سلطه خودش رو دوباره تثبیت کنه. بله. آقای شیرخانی، خود آقای زنگنه گفته که در این گفتگوی که با بلومبرگ داشته اظهار داشته که به نظر میرسه که جو مناسب نیست برای تغییر در وضعیت بازار. یعنی خود زنگنه این رو میدونه ولی با این حال میاد یک همچین اظهار امیدواری میکنه. آیا واقعا عربستان سعودی میخواد قیمت‌ها رو در سطح همین 45 تا 48 دلار نگه داره، یا اینکه برای اینکه فرض کنید این کسری بودجه که خود عربستان سعودی داره، برای تامین اون کسری بودجه، برای رفع اون کسری بودجه، آیا نباید عربستان قیمت نفت رو کمی ببره بالا، کمی درآمدش بیشتر بشه؟ نکن، عربستان میدونه که در کوتاه مدت ممکنه به ضررش باشه، به خاطر اینکه همونطوری که شما اشاره کردین درآمد عربستان از فروش نفت خیلی کم شده و این کشور با کسری بودجه روبرو شده. بله. از طرف دیگه ما باید ببینیم که در سالهای گذشته، در چند سال گذشته، عربستان تونسته مقدار زیادی ذخیره ارزی رو جمع بکنه، یعنی تونسته از بالا بودن قیمت نفت استفاده بکنه و حدود 700 تا 750 میلیارد دلار ذخیره ارزی بکنه. فعلا میتونه با اون ذخیره عظیم ارزی که داره در کوتاه مدت با پایین بودن قیمت نفت کنار بیاد و به حساب این که در دراز مدت عربستان برنده خواهد شد. چطور برنده خواهد شد؟ چون با پایین بودن قیمت ها میتونه، همونطور که گفتم، جاهایی که هزینه تولید زیاد هستش اونا رو در واقع چیز کنه، از بازار خارج بکنه و بتونه قیمت ها رو تثبیت بکنه. عربستان هم مایل نیست که قیمت نفت دوباره برگرده به 100 دلار، ولی اونطوری حساب کرده که حتی قیمت نفت به 70 تا 80 دلار برسه، این موجب تثبیت بازار نفت میشه و از طرف دیگه اون کشورهایی که هزینه تولیدشون زیاد هستش، شرکت هایی که هزینه تولیدشون زیاد هستش، اینا به سرعت به
تولید بر نخواهند گشت و در نتیجه عربستان و همپیمانانش در خلیج فارس میتونن از اون ثباتی که وجود خواهد اومد استفاده کنن و بتونن بر اساس اون ثباتی که در قیمت نفت وجود خواهد اومد برنامه ریزی بکنن و اون کسری بودجه رو که ممکنه در کوتاه مدت پیش بیاد بعدا جبران بکنن. بله، در مورد وضعیت نفت ایران میخواستم بیشتر صحبت بکنیم. میدونیم که تحریم ها در آستانه برداشته شدن هستش، برجام تصویب شده در ایران و در آمریکا، همینطور از صد کنگره آمریکا گذشته و ایران امیدواره که بتونه تولیدات نفتی خودش رو افزایش بده، صادراتش رو بیشتر بکنه. الان به طور واقع بینانه به نظر شما به عنوان یک کارشناس نفتی ایران چگونه میتونه این ظرفیت رو بالا ببره و تا چه حد میتونه این ظرفیت رو افزایش بده در فرض کنید تا یک سال آینده؟ من فکر کنم الان مثلا تولید نفت ایران حدود 2.5 میلیون بشکه هستش. من فکر کنم ایران میتونه در کوتاه مدت تولید نفتش رو حدود 1 میلیون بشکه بالا بره. ممکنه مثلا یک سال بیشتر طول بکشه، ولی در مرحله اول میتونه 500,000 بشکه به تولید خودش اضافه کنه و بعد از اونم میتونه حتی بدون مشارکت شرکت های خارجی سخت به تولیدش رو برسونه به همون 3.5 میلیون بشکه که قبل از تحریم ها وجود داشت. ولی گذشت برای اون 3.5 میلیون بشکه نفت حتما به سرمایه گذاری خارجی نیاز داره و مشارکت شرکت های خارجی هم مستلزمه که تحریم ها از بین بره. وقتی که تحریم ها از بین بره ممکنه که شرکت های اروپایی و آسیایی مایل باشن در ایران سرمایه گذاری بکنن، ولی شرکت های آمریکایی هر چند مایل هستن که در ایران سرمایه گذاری بکنن، هنوز در آمریکا به خاطر اینکه ایران به اصطلاح حامی تروریسم بین‌المللی هستش، هنوز واقعا چراغ سبزی به این شرکت هاش نداده که برن در ایران سرمایه گذاری بکنن. آقای زنگنه اخیراً گفته بود به شرکت‌های خارجی که دنبال لابی و دلال و اینها نرن برای اینکه بتونن در ایران سرمایه گذاری کنن. فکر می‌کنین منظور وزیر نفت چیه؟ چگونه باید اینها پس کارشون رو انجام بدن؟ خود وزیر نفت می‌دونیم درگیر بود در ماجرای کرسنت و پاش به میان کشیده شد که در این کارهای دلالی و نمیدونم پولهایی که آقای مهدی رفسنجانی گرفته بود پای نامدار زنگنه هم به میان کشیده شد. حالا نمیدونم دقیقا، نمیخوام در این مورد بیشتر زیاد صحبت بکنیم، ولی فکر میکنم خود زنگنه هم یک جوری در این ماجرا درگیر بود، در ماجرای دلالی و رشوه‌گیری و اینها. حالا منظورش چیه به نظر شما که میگوید به شرکت‌های خارجی دنبال دلال و نمیدونم لابی و اینا نری؟ در گذشته اون سری اول بایبک ها همینطور که میدونیم که در سال 1995 شروع شدن، ما دیدیم که بعد از مدتی معلوم شد که این شرکت ها رشوه پرداخت کردن. به کی؟ کدوم شرکت ها رشوه پرداخت کرده بودن؟ یکی استات اویل بود که مستقیما گفت به آقای مهدی هاشمی رشوه داده، و یکی هم شرکت توتال بود که توتال فرانسوی بود که بود بیشتر از 300 میلیون دلار از طرف دولت آمریکا جریمه شد به خاطر اینکه در ایران رشوه پرداخته بود. این رشوه ها میگم به خاطر این پرداخته شده بوده که در واقع آقای کسانی مثل آقای بیدی رفسنجانی تونسته بودن که از طریق گرفتن رشوه گرفتن قراردادها رو برای این شرکت ها تسهیل کنن، آسون کنن. هرچند اسمی از زنگنه برده نشده، یعنی ایشون مستقیما ممکنه که اصلا در هیچ دلیلی نیستش که ایشون رشوه گرفته باشن، ولی صرف اینکه ایشون در صدر کار بودن و 100% میشه گفتش که ایشون یعنی واقعا اینقدر کسی که در اون سطح بالا باشه حتما اطلاع داشته که آقای رفسنجانی با این شرکت ها در تماس بوده، و من بعید میدونم که اگه آقای زنگنه نمیدونسته که این شرکت ها به آقای رفسنجانی رشوه پرداخت میکنن. خب حالا همین سوالم اینه که ایشون وقتی به شرکت ها میگوین دنبال دلال و لابی نرین، دقیقا منظورشون منظورشون اینه. من الان آقای زنگنه
تصریح کرده که از این به بعد هر شرکتی که بخواد بیاد با ایران مذاکره کنه مستقیما باید بیاد به وزارت نفت و با خود ایشون مذاکره کنه. یعنی اینکه از این به بعد اگر معلوم بشه که رشوه پرداخت شده، یعنی در دادن امتیاز نفتی به شرکت های خارجی، ایشون مثلا یعنی میگه که من اگه میخوایم قرارداد نفتی ببندید در شرکت وزارت نفت باز من اینجا هستم، بیام با ما مذاکره کنید که بینم آیا شما میتونین یک امتیاز نفتی بگیری یا نه. از طرف دیگه ایران میخواد مثلا طوری بکنه که دادن امتیاز به شرکت های خارجی به صورت شفاف صورت بگیره، یعنی اون پروژه‌ای که باید به شرکت های خارجی واگذار بشه اینا رو به صورت شفاف به طور مناقصه میذارن و اون شرکت هایی که بهترین قیمت رو خواهند داد برنده خواهند شد. میدونی حالا مشکلی که این کاری زیاد مشکلی نیستش، یعنی بتونید در مرحله اول به صورت سریع و واضح امتیازات نفتی رو به شرکت های خارجی بدیم، ولی وقتی که ما به کارهای عملی میرسیم، یعنی میخوام این پروژه ها رو پیاده بکنیم، اون وقت هستش که امکان فساد و رشوه در قراردادهای نفتی صورت خواهد گرفت. یعنی شما اگه بخوان پیمانکار بکنی یا که مثلا یک بخش عظیمی رو میخوان به بخش داخلی بدین، مطمئنم اون شرکت های بزرگی که با نفوذ هستن اینا میان جلو و خودشون رو تحمیل میکنن به شرکت های خارجی. بله، به عبارت دیگه صحبت زنگنه اینه که بیاین کت خدا رو ببینید به شرکت های خارجی، داره اینو میگه دیگه. بله، خب در مرحله اول میشه کت خدا رو دید، قرارداد امضا کرد، ولی وقتی که شما میخواین قرارداد پیاده بکنید، مثلا شما کارهای سیویلش رو میخوان انجام بدین، راه‌سازی میخوان بکنین، لوله میخوان کارهای لوله سازی درست کنین، یا مثلا میخوان به فرض کارهای امنیتی رو انجام بدین، اینا واقعا شرکت هایی که نفوذ دارن و بیشتر مربوط به نهادها هستن، به سپاه هم سپاه پاسداران مربوطن، اینا میتونن از طریق قدرتی که دارن بتونن خودشون رو تحمیل کنن به این شرکت های خارجی. کرخانی، میدونیم در گذشته از قراردادهای بیع متقابل بای بک استفاده میشد، همونطور که شما بهش اشاره فرمودید، ولی ظاهرا ایران الان داره قراردادهای جدیدی رو، یک مدل جدیدی رو داره ازش میخواد پرده برداری بکنه در یک کنفرانس نفت و گاز که قراره به زودی در تهران برگزار بشه. در این مورد میتونید بیشتر صحبت کنید که چه این قراردادهای جدید، این نوع قراردادهای جدید چگونه خواهد بود؟ در قانون اساسی ایران امتیاز دادن به شرکت‌های خارجی ممنوعه و این به خاطر همین بود که قراردادهای بای بک اولی به یه متقابل در واقع تشکیل شده بود از یک مدت بسیار کوتاهی که شرکت خارجی می اومد یه مقدار سرمایه گذاری می کرد و بعد از چند سال شروع می کرد به گرفتن پولش، پولی که سرمایه گذاری کرده بود به علاوه اون نفعی که باید بهش میدادن. حالا شرکت های خارجی مایل نیستن در کوتاه مدت در ایران سرمایه گذاری کنن، میگن که شما اگه واقعا میخواین ما بیایم در اینجا سرمایه گذاری کنیم باید قراردادهای مشارکتی به ما بدیم، یعنی اینکه ما مثلا 20 سال 25 سال اونجا باشیم. حالا چون قانون اساسی، چون طبق قانون اساسی ایران نمیتونه امتیاز مشارکتی بده، اینا اومدن در واقع یک کلاه شرعی برای این قرارداد درست کردن، به جای اینکه به اسمشون بذارن قراردادهای مشارکتی، اومدن اسمشون گذاشتن بیع متقابل دراز مدت، که در واقع هیچ فرقی نمیکنه با اون امتیاز مشارکتی که شرکت های خارجی دنبالش هستن. این شرکت ها در نتیجه وقتی که وارد ایران بشن یک قرارداد 20 تا 25 ساله خواهند گرفت و میتونن اون ذخایری که اونجا هستش اونا رو به حساب خودشون بذارن و اگر مثلا در این زمانی که در اون حوزه نفتی کار میکنن یه حوزه جدیدی از نفت، ذخایر جدیدی رو کشف کنن، مطمئنا به خاطر ساختار جدید این قراردادها در این ذخایر سهیم خواهند بود و تا بتونن منافع بلند مدت خودشون رو فراهم بکنن. بله،
در مورد این کنفرانس نفتی میخواستم ازتون سوال کنم. قرار بود یک کنفرانس نفت و گاز از سوی ایران در لندن برگزار بشه که این کنفرانس ظاهرا به هم خورده و الان صحبت اینه که کنفرانس تقریبا مشابهی قرار در تهران در ماه نوامبر برگزار بشه. آیا اطلاعات بیشتری شما دارین در این زمینه؟ آره نه این قرار کار بسیار خوبی کردن، بخاطر اینکه اگر واقعا میخوان به اصطلاح خودشون رو مطرح کنن و اون پروژه های نفتی که دارن که تعدادشون هم خیلی زیاد هستش اینا رو عرضه کنن به شرکت های خارجی، بهتره این کار در ایران صورت بگیره تا خارج از ایران. و با بهبود فضای سیاسی در ایران و تمایل شرکت‌های اروپایی به رفتن به ایران، اینا تصمیم گرفتن که این کنفرانس لندن رو عقب بندازن تا سال اول سال آینده و قرارداد اولیه رو و نشست اولیه رو در ایران برگزار بکنن. در واقع نشست کنفرانسی که در تهران ماه آینده انجام خواهد گرفت جایگزین کنفرانس اولیه لندن خواهد شد، ولی دوباره به خاطر اینکه این مذاکرات رو دنبال بکنن، مذاکراتی که در تهران انجام میگیره دنبال بکنن، اون عرضه پروژه‌ای که در ایران تهران انجام میگیره دوباره دنبال بکنن، اول سال آینده باز این کنفرانس رو به لندن میارن و در اونجا هم مذاکراتشون رو ادامه میدن. آقای بیژن نامدار زنگنه گفته که جمهوری اسلامی به دنبال این هستش که تا ماه مارس 2021 حدود 100 میلیارد دلار سرمایه گذاری بشه در صنعت نفت و گاز ایران. آیا به نظر شما این رقم واقع بینانه هستش؟ نگاه کنید تمام این پروژه، اگه واقعا ایران به طور بنیادی بخواد صنعت نفتش رو تغییر بده، این رقمی که شما گفتین خیلی بالا نیستش. یعنی ایران ظرفیت جذب اینقدر سرمایه رو داره، ولی آیا ایران میتونه با عرضه قراردادهای جذاب و دادن امتیازهای جذاب به این شرکت‌های بزرگ خارجی آیا میتونه زمینه آمدنشون رو به ایران فراهم بکنه؟ این 100 میلیارد دلاری که شما گفتین زیاده، ولی برای شرکتی مثل به فرض شل و اکسان موبیل و شبران و توتل و اینا این رقم زیادی نیستش. ولی از طرف دیگه هم اگر بخوان این تغییرات بنیادی در صنعت نفت وجود بیاره و این سرمایه‌گذاری عظیم رو جذب بکنن، حتما ما به مشارکت شرکت‌های آمریکایی مثل اکسان موبیل احتیاج داریم، چون اکسان موبیل شرکت بزرگترین شرکت نفتی دنیا هستش و خیلی براشون آسونه که بیان و 20 میلیارد دلار 30 میلیارد دلار در ایران سرمایه‌گذاری بکنن به شرط اینکه بتونن سود خوبی به دست بیارن. خب چشم‌انداز مشارکت این شرکت‌های آمریکایی چیست در این صنعت نفت و گاز ایران برای سرمایه‌گذاری؟ نه با ایران همیشه مایل بوده که در درجه اول شرکت‌های آمریکا رو جذب کنه. اولین قرارداد بایبک ایران بعد از انقلاب، یعنی در سال 1990 اومد با شرکت کنوکو بودش. بله. که بعد توتال اومد اونو از کنوکو گرفت. یعنی دولت آمریکا بوده که شرکت های آمریکا رو تحریم کرده و این شرکت ها نتونستن به ایران برن. بله. الان هم باز اون مشکلات و موانعی که دولت آمریکا جلوی پای این شرکت ها گذاشته اونا هستش که جلوی رفتن این شرکت ها رو به ایران میگیره، وگرنه ایران خیلی حاضره که از این شرکت ها استقبال بکنه، چون میدونه که این شرکت های آمریکایی هم میتونن اعتبار زیاد و لازم رو به دست بیارن برای سرمایه‌گذاری در ایران و هم اینکه دارای بهترین تکنولوژی در تولید و اکتشاف نفت هستن. در مورد وضعیت صنعت گاز میخواستم باهاتون صحبت کنم. میدونیم که ایران خب بزرگترین ذخایر گازی جهان رو فکر میکنم داره. آقای شیخان اگه اشتباه برای یا ایران یا روسیه که از بین دوتا،
ولی خب صادرات گاز ایران بسیار اندکه در مقایسه با اون چیزی که میتونه داشته باشه، میتونه بفرسته به خارج. صحبت الان از این هستش که گاز مایع رو اینا بفرستن به خارج، به نوعی رقابت بکنن با کشوری مثل قطر. وضعیت این صنعت رو شما الان چگونه میبینید؟ آیا ایران میتونه یک رقیب قدری باشه برای یک کشوری مثل قطر؟ من فکر کنم که ایران از این از برنامه گاز مایع چشم پوشی کرده. الان اولویت ایران اینه که بتونه گازش رو از طریق لوله اولا به کشورهای همسایه مثل عراق، عمان، پاکستان و هند، حتی هندوستان بفرسته، و از طرف دیگه هم بهترین مشتری ایران اروپا خواهد بود. و الان هم ایران در واقع میشه گفتش طوری داره به اروپا نفت صادر میکنه از طریق ترکیه. یعنی برای ایران به صرفه تره که بیاد شبکه گازرسانیش رو از طریق لوله چیز بس گسترش بده، نه اینکه از طریق گاز مایع که بسیار هزینه آوره. یعنی هر پروژه گاز مایع حداقل فکر کنم اگه با پای 6 مثلا 6 میلیون تن در سال تولید بکنی، حداقل به 5 تا 6 میلیارد دلار هزینه احتیاج داره. ولی از همه کن از طریق لوله بفرستن خیلی ارزان تره. و ایران خوش یعنی در جای موقعیت بسیار جالبی هستش، چون هرچند ایران از نظر گاز بزرگترین کشور هستش در خاورمیانه، کشورهای دوروبر، کشورهای همسایه هیچ کدوم همشون با کمبود گاز مواجه هستند. یعنی واقعا بهترین بازار برای ایران همون کشورهای همسایه هستش در درجه اول. در درجه دوم اروپا، و ایران میتونه با کمترین هزینه بتونه نیازهای این کشورها رو برآورده بکنه. خب اینجا همیشه مسائل سیاسی همیشه مطرح میشه، میدونیم که ملاحظات سیاسی منظورمه. اروپا خب به گاز بسیار نیازمنده، مقدار زیادی از گازش رو، بیشترش رو فکر میکنم از روسیه میگرفت. سر این ماجرای اوکراین اینها با هم یک مقدار تشنج به وجود آمد. آیا واقعا روسیه فکر میکنید اجازه بده که ایران بیاد و اون بازار روسیه رو در اروپا، بازار گاز روسیه رو بخواد یک جوری برای خودش یک سهم بزرگ از اون رو به خودش اختصاص بده؟ من فکر کنم آره، یعنی روسیه نمیتونه جلوی ایران رو بگیره. ایران رقیبی برای روسیه خواهد شد و ایران باید سعی کنه که تا اونجایی که امکان داره، ایران باید سعی کنه تا اونجایی که امکان داره شرکت های روسی نیان در صنعت گازش سرمایه‌گذاری بکنن. اگر هم بخوان در صنعت نفت ایران و صنعت نفت گاز ایران سرمایه‌گذاری بکنن، باید نقششون بسیار چیز باشه، کم رنگ و رونق باشه. بله آقای شیخانی، در پایان میخواستم در رابطه با همین باز افزایش تولید سوال کنم ازتون. میدونیم که بسیاری از مشتریان ایران خب رفتن به سوی کشورهای دیگر صادر کننده نفت و نفتشون رو الان از اونها تأمین میکنن. آیا واقعا برای ایران اون فضا، اون وجود داره که بتونه برگرده به بازار نفت و بتونه مشتریان گذشته خودش رو باز پس بگیره؟ فکر کنم میتونه، در نه به سرعت، ولی یه مقدار طول خواهد کشید که اون مشتری های بزرگ و در واقع عظیمی که داشته در آسیا دوباره به دست بیاره. حالا اول ممکنه مثلا مایل نباشن، ولی به هر حال میتونن از ضعف ایران استفاده بکنن و شاید مثلا اگه ایران قیمت بهتری بهشون بده، تخفیف بهتری بده، این شرکت ها باز خواهند گشت. از طرف دیگه هم نفت یک کالا هستش، اگه قیمت مناسب باشه بالاخره مشتریشو به دست میاره. بله. آیا نکته دیگری هست بخواین اضافه کنین به گفتگومون آقای شیخانی؟ نه، این حالا فقط نقطه که میخوام بدونم این که تا این که راه مشارکت شرکت های آمریکایی در ایران هموار نشه، شرکت ایران، صنعت ایران با جذب کردن سرمایه خارجی با مشکلات بسیار روبرو خواهد بود.
سپاسگزارم از شما آقای نصیر شیرخانی که وقتتون رو در اختیار من گذاشتید برای انجام این گفتگو.